بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله ثم الحمد لله که به درس امروز رسیدیم. عذر زیاد اپا و خواهران عزیز، درس رو خیلی دیر امروز آغاز کردیم. میدونید حالتی من رو زیاد گپ نمیزنم. اصلا نمیخواستم امروز درس دهم، یعنی نمیتوانستم درس دهم، اما باز هم با این فکری که تنها یک چند درس دیگر باقی مانده است، من الحمدلله خستم. الله قوت داد، میسر گردانید و امروز درس رو میگذاریم. خب ببینید، این کتابی التذکرة فی علوم الحدیث هست که حالا ما میگذاریم و الحمدلله با درس امروزه ما میرسیم به صحیفه 20. خب ما میرسیم به این صحیفه 20. از این سبب اگر شما کمی مانده شده باشید، کمی خسته شده باشید، کوشش کنید که همون کوششات خود را، قوت خود را دوباره برگردانید و این 2-3 هفته که باقی مانده است تا ماه مبارک رمضان کوشش کنید که با قوت و با جد و جهد پیش برید. خب در درس امروزه ما از بخش الاعتبار و این چنین حدیث المتابع یا تابع و شاهد میگذاریم. در اینجا رسیده بودیم در صحیفه 19 که مؤلف میگوید والاعتبار هو ان يروي حماد بن سلمة مثلا حديثا لا يتابع عليه عن ایوب عن ابن سیرین عن ابی هریره. متاسفانه این 3 بخش امروزه را که مؤلف امام ابن الملقن در کتاب شرح میدهد یا تعریف میکند، خیلی تعریفی نادقیق و خیلی تعریفی مشکل رو پیش میکند برای نو آموز. تعریفی روشن و آسان نیست. از این سبب است که من عموما به شما توصیه میدهم که تعریف ها رو از یک کتاب معاصر یا از کتابی که بعدتر نوشته شده است، مثلا کتاب شیخ محمود طحان، از این گونه کتاب های معاصر حفظ کنید به جای اون که از کتاب های قدیمی حفظ کنید، چون که کتاب های مؤلف های متقدمین بعضی وقت اونقدر روشن نمی باشد، چون که آنها تا حال در زمانه بودند که تعریف ها نو با وجود می آمد و تا حال هم ساخته می شد و درست کرده می شد و روشن‌تر کرده می شد. از این سبب این چیزی که در اینجا نوشته است برای اعتبار اونقدر روشن نیست. به هر حال می خوانیم و بعدا من با شما روشن می سازم. می گوید که اعتبار آن است که و بعدا یک مثال رو پیش می کند، یعنی حتی تعریف هم نمی کند این بخش رو، تنها یک مثال رو می دهد. می گوید که مثلا اگر حماد بن سلمة رو بگیریم، یک راوی باشد، مثلا یک حدیث رو روایت کند که لا یتابع علیه، کسی او را متابعت نکند، کسی او را دستگیری نکند، کمک نکند، یعنی که یک راوی دیگر همون متن رو روایت نکند به مانند روایت حماد بن سلمة، مثلا از ایوب که روایت میکند و ایوب از ابن سیرین و ابن سیرین از ابو هریره. این گونه یک مثال رو پیش میکند که این مثال هیچ تعریف اعتبار رو حتی نمیدهد و این چنین به نوآموز حتی این رو هم نمیفهماند که اعتبار یک نمود حدیث نیست، بلکه یک طریقه کار هست، یک طریقه هست برای پیدا کردن حدیث های مانند. فهمیدین؟ الاعتبار یک نمود حدیث نیست، چون که به این طرز که ذکر میکند، اول نام رو میآورد و بعدا تعریف میکند، عموما نوآموز شاید گمان کند که اعتبار هم یک نمود حدیث هست، اما در اصل این یک طریقه کار هست در فن حدیث، نه اینکه نمود حدیث هست. و این طریقه کار، اعتبار، همین کار رو انجام دادن، یعنی اعتبار کردن، جمع آوری کردن حدیث های مانند رو تا اینکه اون حدیث هایی که به هم دیگر مانند دارن و هم دیگر رو قوت میبخشن، آنها رو ما جستجو کرده پیدا کنیم. همین کار رو، همین عمل رو اعتبار گفته می شود و این کار به 2 قسم حدیث ما رو میرساند که در صحیفه بعدی می آید، متابعه یا تابع و شاهد. خب اکنون میگوید والمتابعه ان یرویه عن ایوب غیر حماد، اگر حدیث رو از ایوب یک کسی بغیر از حماد روایت کند، یعنی همون مثال پیشتر رو به نظر گرفته به همون مثال یک نقطه دیگر رو علاوه میکند. میگوید که در این مثال گفته بود که از ایوب، که ایوب خودش از ابن سیرین از ابی هریره روایت میکنند، از ایوب در اینجا حماد بن سلمة روایت کرده است یک متن رو. اما اگر از ایوب یک شاگرد دیگر داشت روایت کند، میگوید که این متابعه شد
حالان که این تعریف درست نیست و این طبق فهمیشی متأخرین نیست، یعنی که آن عالمانی که بعداً آمدن، عالمانی حدیثی که بعداً تعریف ها رو درست و دقیق کرده قید کردن، طبق فهمیش آنها نیست. خب یعنی تعریف ها رو به هم دیگر خیلی آمیخته می سازد و بین آنها روشنی نمی اندازد، بین آنها یعنی جدا نمی کند، جدا کند که یعنی با دقت معلوم شود که این از بخش دیگر هست، این معنای دیگر دارد. و هر حال و میگوید که وهی المتابعه تامه، و این مثالی که من پیش کردم میگوید که متابعتی تامه هست، یعنی که دستگیری کردنی کامل هست. و بعدا میگوید و شاهدو ان یروى حدیث آخر بمعناه، اگر یک حدیث دیگر با معنای آن روایت شود. یعنی که در اینجا این اشاره رو میکند که اگر یک متن حدیث رو با عین معنا اگر روایت کرده شود، با عین معنا اما لفظهایش مختلف باشد، این حدیث دیگر که این حدیث اول رو کمک میکند، دستگیری میکند، قوت میبخشد، این رو شاهد گفته میشود. و اگر لفظی حدیث دویم، لفظها، کلمه های حدیث دویم، حدیث یکم رو پورا یعنی مطابقت کند، یک به یک باشد، آن را تابع یا متابعه گفته میشود. یعنی این تعریف رو انتخاب میکند که این طبق قول بعضی محدثین میباشد، اما جمهور محدثین این تعریف رو نمیگیرند. اما چطوری که میدانید ما این کتاب را همچون یک یعنی اساس استفاده میکنیم برای فهمیدن علم حدیث. ما یعنی به تعریف های ابن الملقن تکیه نمیکنیم، بلکه به تعریف های امام ابن حجر، امام ابن صلاح و البته علمایی که بعدا در عصر ما آمده قول های جمهور محدثین رو پیش میکنن به مانند شیخ محمود طاهر، ما آنها رو پیروی میکنیم و به تعریف های آنها تکیه میکنیم. پس داخل میشویم به این سه قسم نه بلکه دو قسم و طریقه را، دو قسم حدیث و طریقه پیدا کردن این دو حدیث. اولا طریقه رو نظر میکنیم اعتبار چیست. لغتا مصدر اعتبار و معنی الاعتبار النظر في الامور. میگوید که الاعتبار این مصدر هست، این از کلمه اعتبار برآورده می شود، افتعل، یفتعل، افتعال، یعنی از باب افتعال هست به معنای اعتبار، یعنی که نظر نمودن در امور هست، نظر کردن در امور تا به واسطه آن چیز دیگری از جنس آن شناخته شود. خب اصطلاحاً چی معنا دارد؟ هو تتبع طرق حدیث فرد بروايته راو واحد لیعرف هل شارکه فی روایته غیره ام لا لیعرف. خب پیگیری نمودن سندهای حدیثی که تنها یک راوی نقل کرده است تا معلوم شود که آیا در روایت آن کسی دیگری شریک است یا نه. و یاد دارید که من این تعریف رو با شما حالا یک چند دقیقه پیش کرده بودم. یعنی که اعتبار وقتی که میگویم ما با یک قسم حدیث اشاره نمی کنیم، بلکه ما با یک طریقه عمل، با یک انجام دادن یک کار ما اشاره میکنیم. در فن حدیث وقتی که ما میگویم اعتبار کردن، یعنی جمع آوری کردن حدیث هایی که به هم دیگر مانند هستند تا اینکه ما بدانیم که آیا متن های این حدیث ها به هم دیگر مانند هستند، آیا قوت میبخشند، آیا این متن را قوت میبخشد، تا اینکه ما آن حدیث هایی که به هم دیگر مانند هستند و هم دیگر را قوت میدهند ما آنها را در یک گروه جمع آوری کنیم یا آنها رو به نظر بگیریم. چون که شما علاقه میدونید که این کار به ما برای چی لازم هست؟ برای اون که ما بفهمیم وقتی که یک حدیث از جهت قوت اگر ضعیف باشد، اگر ما اعتبار کنیم و یک حدیثی به مانند همان پیدا کنیم، چی می شود؟ حدیث دویم یا سند دویم سند یکم رو قوت می بخشد و این حدیث ضعیف می تواند احتمال هست که اگر قوتش افزوده شود، زیاده شود، می تواند که حسن لغیره شود. اگر حسن لذاته باشد، یک سند دیگر رو ما پیدا کنیم که به متنش قوت دهد، می تواند که حسن لذاته صحیح لغیره شود. فهمیدید؟ پس اعتبار همین عمل رو گفته می شود برای جمع آوری کردن حدیث هایی که در متنشون به هم دیگر مانند هستند. این شد اعتبار. امیدوارم که روشن بود. روشن است؟ فهمیدید انشاءالله؟ اگر سوالی دارید در مورد اعتبار پرسید، من سوال رو جواب میدهم. اکنون تعریف الحديث المتابع یا متابعه که امام ابن الملقن میگوید، متابع چگونه یک حدیثی هست؟ هو اسم فاعل من تابع بمعنى وافقه.
از جهت لغوی این اسم فاعل هست از کلمه تابع یتابع متابعة، خب از باب مفاعله که معنایش موافقت کردن است. خب از جهت اصطلاحی چی معنا دارد؟ کدام حدیث رو گفته میشد؟ هو الحديث الذي يشارك فيه رواته رواة الحديث الفرد لفظا ومعنى او معنى فقط مع الاتحاد في الصحابي. حدیث است که راویانش در نقل حدیث فرد یا در نقل یک حدیث، در نقل کردن یک حدیث یا هم در لفظ و معنا یا تنها در معنا با آن موافقت میکنند، با آن شرطی که صحابی در هر دو حدیث یک شخص باشد. یعنی که با کلمه های آسان وقتی که این متابع یا تابع هم گفته می شود، این رو در دفترهای خود نویسید که این رو حدیث متابع تنها گفته نمی شود، این رو اکثرا تابع گفته می شود. تابع خب به یک معنا هست. تابع یا متابع اون حدیثی رو گفتم، اون حدیث دومی رو گفته می شود یا سوم یا چهارم یا پنجم فرق نمی کند، اما عموما اگر دو تا باشد یا زیاده الکی از دو تا سر می شود، آن دوم حدیثی رو گفته می شود که یکم حدیث رو یا هم در معنا یا هم در لفظ و معنا یا تنها در معنا موافقت می کند، یعنی عینی معنای همان متن رو دارد. اگر لفظهایش یعنی هر لفظش یک خیل باشد با هر یک لفظش موافقت کند، البته این بهترین هست چون که معنا دارد که این یک متن دارد. اما اگر متنش کمی دیگر باشد، معنای اساسیش یک باشد، این هم متابع حساب می شود. تنها در اینجا یک شرط هست که هر دوی این متن به یک صحابی برگردد. این رو فراموش نکنید چون که این شرط همین نمود حدیث رو از شاهد فرق میکند، جدا میکند. اگر صحابی یک باشد در هر دوی متن ها، یعنی در هر دوی حدیث متابع گفته میشود یا تابع. اگر صحابی دیگر باشد شاهد گفته میشود. یعنی متابع و شاهد یک چیز هستند از جهت تعریف، اما در شرط هایش مختلف هستند، از این سبب جدا میشوند. خب امیدوارم که از جهت تعریف اصطلاحی روشن باشد. یعنی هر دویم حدیثی که یکم حدیث رو یا حدیثی که زیر سؤال هست او رو کمک میکند، دستگیری میکند، معنایش رو تایید میکند، یعنی قوت میبخشد، آن رو ما متابع میگوییم، اما با این شرطی که در صحابی اتحاد داشته باشد، متحد باشد، یعنی یک باشد. مثال ها رو من برای شما پیش میکنم اما تعریف ها رو خوب بفهمید. یعنی اگر بیاد داشته باشید، ما وقتی که حدیث صحیح یا حسن رو وقتی که ما گفتگو کرده بودیم گذاشته بودیم، من با شما گفته بودم که اگر حدیث مثلا ضعیف باشد و یک سند دیگر بیاید که عین همون متن را داشته باشد، چی در لفظ باشد عیناً لفظ به لفظ، چی در معنا باشد، دویم حدیث، دویم سندی همون حدیث یکم سند را قوت میبخشد. پس همین دویم سند یا سوم سند، هر یک سند زیاده ای که عین همون متن را دارد یا همون معنا را دارد، همین دویم و سوم سند ها را ما یا متابع میگوییم یا شاهد میگوییم، وابسته به این که آیا صحابی در این سند ها یک هست یا اینکه دیگر. میگذاریم به سوم کلمه درس امروزه که این شاهد می باشد. شاهد اسم فاعل من الشهاده، شاهد فاعل. خب سمي بذلك لأنه يشهد أن للحديث الفرد أصلا ويقويه كما يقوي الشاهد قول المدعي ويدعمه. خب میگوید که این اسم فاعل هست از کلمه شهاده یا اینکه از مصدر شهادتن، شاهد یشاهد مشاهدتن، اسم فاعل از شهد یشهد شهادتن. خب شهد یشهد شهادتن فهو شاهد، این اسم فاعلش هست. این نام رو برای چی گرفته؟ سمی بذلک، این نام برایش داده شده است از سببی که این گویا که گواهی میدهد. چی میدهد؟ گواهی میدهد که حدیث فرد یا حدیث یکم، حدیثی که زیر سؤال هست، اصل دارد. له اصلا، ان للحديث الفردي اصلا، که حدیث یکم یا حدیث فرد و حدیث یگانه‌ای که البته یگانه نیست چون که دویم سند دارد، اما حدیث اساسی که زیر سؤال هست اصل دارد. و یقویه و تقویتش میدهد. چطوری که یا چنانی که گواه سخن دعواگر رو تصدیق و دستگیری میکند. از جهت اصطلاحی یا در فن حدیث چی معنا دارد؟ والحديث الذي يشارك فيه
يشارك فيه رواة الحديث الفردي لفظا ومعنى أو معنى فقط مع الاختلاف في الصحابي. اگر این صحیفه قبلی رو خوب و دقیق اگر معنای اصطلاحی رو نظر کنید، هر دوی معنای اصطلاحی آنها یک هست، تنها فرق در این کلمه هست، اختلاف و اتحاد. چطوری که من به شما الکی اشاره کرده بودم که حدیث شاهد این چیز هست، حدیثی است که راویانش در نقل حدیث فرد یا هم در لفظ و معنا یا تنها در معنا با آن موافقت میکنند، با آن بخشش میکند، با این تفاوتی که صحابی در هر دو حدیث شخص دیگر هست. حدیث دوم یا سوم، یعنی دوم سند، سوم سند، میتواند که یا هم در لفظ و معنا یک باشد یا تنها در معنا یک باشد، اما فرق در اینجا هست که به دیگر، به دو صحابی مختلف، به دو صحابی جدا یا دیگر برمیگردد سندهایش. خب تا اینجا امیدوارم که شما فهمیده باشید که اصل مضمون امروزه یک هست، یعنی دور میزند، یعنی بالای همین طریقه جمع آوری کردن حدیث هایی که به هم دیگر مانند هستند که این عمل رو اعتبار گفته می شود و بدون نتیجه‌ای که ما رسیده می توانیم، بدون نمودی که ما رسیده می توانیم، این دو نمود رو گفته می شود شاهد و تابع. شاهد و تابع که این دو نمودی حدیث های می باشد که حدیثی که زیر سؤال هست اون رو قوت می بخشد و فرق تنها بین آنها همین قدر هست که سندهای حدیث دوم یا سوم یا به یک عین صحابی برمیگردد یا به دوم صحابی برمیگردد. خب پیش از آن که به مثالهای این دو بخش اساسی ما گذاریم، خواستم نویسم، بعد فکر کردم که این خیلی کوتاه هست، حاجت به نوشتن نیست، برای خودتون این نقطه رو نویسید که این تعریفی که من پیش کردم برای تابع و شاهد یا متابع و شاهد، این طبق فهمیش اکثری و جمهوری علمای حدیث می باشد. اما هست بعضی علمایی که اینگونه بین شاهد و تابع فرق می کنند که اگر در لفظ یک باشد حدیث دوم، یعنی لفظ به لفظ عین متن رو داشته باشد، آن رو تابع یا متابع گفته می شود. اما اگر در لفظهایش یک نباشد، تنها در معنای اساسیش یک باشد، آن رو شاهد گفته می شود، نوابسته به این که به کدام صحابی برمیگردد. فهمیدید؟ یعنی که نقطه اساسی که فرق کننده هست بین تابع و شاهد، این در یک بودن لفظ هایش هست. اگر یک باشد عیناً لفظ به لفظ متابع گفته می شود، اگر یک نباشد تنها در معنا قوت بدهد، این رو شاهد گفته می شود. اما از سببی که این یک قول هست که بعضی محدثین در اول می گرفتن، اما قول جمهور نیست و عموما این گونه استفاده کرده نمی شود، پس از کتابی که امام ابن حجر نوشت و پس از اصل امام ابن صلاح و دیگر علمایی که در دور آنها بودند، پس از دور آنها که فکر کنید امام ابن حجر در سال 852 هجری وفات کردگی هست، یعنی پس از هفتم و هشتم، و مثلا امام سیوطی در سال 911 خطا نکنم وفات کردگی هست. پس از همین هفتم تا دهم صدی هجری تعریف ها به همین تعریفی که من به شما پیش کردم به همین برگشت یا به همین مستحکم شد. اکثری علمای حدیث همین گونه این تعریف ها رو استفاده کرده سر کردند. از این سبب است که این تعریف از همه مهم هست، چون که این گونه پیش می آید. دوم نمودی که من به شما اشاره کردم آنگونه تنها در بعضی کتاب‌های متقدمین، یعنی علمای عصر اول پیش می آید. اما آگاه بودن شما این مهم هست، چون که بعضا کتاب‌های مثلا عصر اول را میخونیم در حدیث، کتاب رام هرمزی، مثلا امام رام هرمزی المحدث الفاصل یا دیگر خطیب البغدادی، بعضا کتاب‌های آنها رو که میخونیم و خودی همین امام ابن الملقن اگر اهمیت بدهید، امام ابن الملقن هم به همین دوم نمودی که من برای شما شرح دادم به همین گونه استفاده کرد. خب پس این رو هم در یک کنجی دفتر خود نویسید. اکنون مثال ها رو نظر میکنیم. خب برمیگردیم به متابع که چی گفته بودیم؟ اینجا نظر کنید، حدیثی است که راویانش در نقل حدیث فرد یا هم در لفظ و معنا یا تنها در معنا با اون موافقت میکنند، با شرطی که صحابی در هر دو یک شخص باشد. پس این حدیث رو نظر کنید، متنش مهم هست، اما اونقدر فقهی متنش مهم نیست، سندش مهم هست و صحابیش مهم هست. خب ببینید
این حدیث رو من این رو خودم جستجو کرده برای شما همچون نمونه پیش کردم. در کتاب شیخ محمود نیست، از این سبب کوشش کنید که در پیشتون این رو نوشته گیرن. آن چیزی که امام ترمذی روایت میکند در کتابش، خب جامع الترمذی، از طریق شریک عن المقداد ابن شریح عن ابیه عن عائشه رضی الله عنها، یعنی که امام ترمذی روایت میکند از استادش یا از شیخش که میگوییم شریک از مقداد از پدرش که شریح است و این شخص از عایشه ام المؤمنین که میگوید من حدثكم ان رسول الله صلی الله علیه و سلم بال قائما فلا تصدقوه ما كان يبول الا قاعدا. متن چطوری که گفتم فقهش اونقدر مهم نیست، اما باز هم ما باید ببینیم که آیا یک متن داره در لفظ و معنا یا تنها در معنا یا نه. چی میگوید ام المؤمنین؟ هر کسی که به شما نقل کند یا بگوید که پیامبر صلی الله علیه و سلم هنگامی استاده پیشاب میکردند یا استاده پیشاب کردند، پس او را تصدیق نکنید. فلا تصدقوه ما كان يبول الا قاعدا، همیشه تنها نشسته پیشاب میکردند. خب این درباره چیست؟ یعنی متن درباره چی شد؟ درباره آیا پیامبر صلی الله علیه و سلم استاده پیشاب میکرد یا اینکه نه. در این مسئله هم اختلاف است، یعنی که داریم یک چند حدیث هایی که در آنجا ذکر می شود که یک صحابی از در بالای بام یک خانه، چت یک خانه بالا شده بود و دید که پیامبر صلی الله علیه و سلم ایستاده پیشاب کرده بودند در یک روز. که این مسئله البته خودش اختلاف دارد، آیا جایز هست، تنها مکروه هست، چی هست، اما البته قول عایشه رضی الله عنها خیلی مهم هست در این مسئله. البته به فقهش داخل نمیشیم چطوری که گفتم، اما مسئله همین هست. خب یعنی که دویم حدیثی که ما می آوریم باید که عین مضمون رو داشته باشد، باید درباره یک چیز باشد. نمیتواند که این درباره مثلا فضیلتی لیلة القدر باشد یا درباره نماز تهجد پیامبر صلی الله علیه و سلم باشد، چون که عین متن به ما ضرورت هست. و برای چی در اینجا مثلا ما به یک سند دیگر ضرورت داریم یا میخواهیم که یک سند دیگر رو جستجو کنیم؟ برای اون که من در اینجا برای شما با رنگ اشاره کردم، ننوشتم، شما خودتون نویسید. در اینجا شریک کی هست؟ همین راوی. درباره همین راوی شریک بعضی علما گپ‌های یعنی این گونه درباره این راوی گپ‌های گفتند که به ما اشاره میکند که شریک یک راوی ضعیف بود. من برای شما ننوشتم که از چی سبب ضعیفش گفتند، یعنی مهم نیست، همین قدر بدانید که یک شخصی هست که مشکلات دارد و ضعیف هست، میتواند از سبب حفظش باشد، میتواند از دیگر سبب باشد، اما یک شخصی هست که از سببش حدیث ضعیف می شود. خب از سبب همین شریک. برای همین است که اگر ما اعتبار کنیم، یعنی که جستجو کنیم که آیا دیگر حدیث های هست به همین معنا، به همین مضمون، و اگر ما دیگر حدیث ها رو پیدا کنیم، ما جستجو میکنیم که این به یک صحابی برمیگردد یا به دیگر صحابی هم برمیگردد و چی مضمون دارد، آیا در لفظ و معنا یک هست و تنها در معنا یک هست، و آیا این دویم سند تقویت میبخشد، قوت میدهد این سند یکم را، تا اینکه این حدیث از درجه ضعیف بالا شود به حسن لغیره یا اینکه نه. وقتی که ما اعتبار میکنیم و البته این کار شدگی هست، وقتی که علما اعتبار کردند، جمع آوری کردن، جستجو کردن دیگر طریقه ها رو، پیدا کردن که یک سند دیگر هم برای این متن وجود دارد که این رو امام احمد روایت میکنه در مسندش. خب این حدیث رو امام احمد در کتابش جمع کرده است که امام احمد این حدیث رو از وکیع شنیده است، وکیع از سفیان، یعنی امام سفیان الثوری، و سفیان الثوری عن مقداد، باز این برمیگردد به پدرش شریح و از عایشه، یعنی که عایشه رضی الله عنها وقتی که یکم کسی که این حدیث رو از عایشه ام المؤمنین رضی الله عنها شنید این بود شریح. خب شریح از ام المؤمنین شنید، شاید یکی از شاگردانش بود، شاید تابعی بود، البته تابعی بود اگر دیده باشد عایشه رضی الله عنها را. و این شریح بعد به پسرش مقداد این حدیث رو میرساند، نقل میکند، روایت میکند. پسرش مقداد، و مقداد شاید که یک شیخ حدیث شد، یک مجلس داشت و در آن مجلس شاید در همان روزی که این حدیث رو نقل کرد هم شریک موجود بود و هم سفیان، یا شاید که در یک روز، در یک سال شریک به نزد مقداد آمد و این حدیث رو شنید، در یک سال دیگر سفیان از مقداد این حدیث رو شنید. فهمیدید چطور کار میکنند؟
و از مقداد این به دو قسم یا به دو سند جدا شد. دیدید اول این یک سند بود، اما وقتی که به مقداد رسید و از مقداد بعد به دو نفر جدا شد، تقسیم شد. هر وقتی که سند تقسیم می شود یا دیگر می شود، این یک حدیث دیگر حساب می شود. هر یک حدیثی که حتی اگر متنش یک باشد اما سند دیگر باشد، حتی اگر در یک دو سه نفری سند هم باشد، هر وقتی که سند جدا می شود به دو شاگرد مختلف، این یک سند نو و یک حدیث نو شماریده می شود. خب از این سبب است که وقتی که ما بعضا میگوییم که این فلان عالم اینقدر حدیث رو حفظ کرده است، این معنای آن را ندارد که هر یک حدیثی که حفظ کرده است یک متن جدا دارد. بعضا میتواند که 5 حدیث یک متن داشته باشد اما سندهایش دیگر باشد، اما هر یک سند نو یا هر یک سند جدا یا مختلف یک حدیث نو شماریده می شود. این رو فراموش نکنید. پس گرچند که شریک انسانی ضعیف هست، میتواند فرض کنیم که از سببی سوء الحفظ باشد، از سببی خاطره کمزور داشتن، خاطره ناقص داشتن. گرچند که انسانی ضعیف هست، ما یک سند دیگر رو پیدا میکنیم که عین متن رو دارد که به ما چی اشاره میکنند که شریک در این حدیث خطا نکرده است. گرچند که شخصی هست که همون حافظه خوب ندارد عموما، اما در این حدیث خطا نکرده است، چون که در این سند دیگر که امام سفیان الثوری روایت میکند از مقداد، سفیان الثوری یک راوی با اعتماد و یک راوی هست که خاطره و حافظه مستحکم دارد و سفیان الثوری هم این حدیث رو عین چیز روایت کرده است. خب یک کمی در لفظهایش دیگر هست اما در معنا یک هست. ببینید، و از این سبب ما میتوانیم که با شریک در همین حدیثش اعتماد کنیم، باوری کنیم که شریک گرچند که ضعیف است اما در همین حدیث خطا نکرده است، چون که سفیان الثوری که یک امام با اعتماد و ضابط و عادل هست، همین حدیث رو عین چیز روایت کرده است. فهمیدید؟ یعنی که حدیث امام سفیان الثوری، این حدیث دوم به حدیث یکم تقویت میبخشد، قوت میدهد، و حدیث شریک هم از درجه ضعیف به درجه حسن لغیره بالا می شود. ببینید این دوم حدیث رو. خب از سفیان: من حدث ان رسول الله صلی الله علیه و سلم بال قائما فلا تصدقه. کسی که به تو بگوید که پیامبر صلی الله علیه و سلم ایستاده پیشاب میکردند، او را تصدیق نکن. ما بال رسول الله صلی الله علیه و سلم قائما منذ انزل علیه القرآن. از زمانی که بر او صلی الله علیه و سلم قرآن نازل شد، رسول الله صلی الله علیه و سلم هیچگاه ایستاده پیشاب نکرده است. آیا در لفظ، در متن حدیث، آیا لفظ به لفظ یک هست؟ عینی لفظ ها هست؟ نه. اما آیا معنایش یک هست؟ بله. پس فرق نمی کند که یعنی در لفظ یک هست یا در معنا یک هست. می تواند که هم در لفظ و معنا یک باشد یا تنها در معنا یک باشد. مهم همین است که به یک صحابی یا صحابیه برگردد که در این مثال این حدیث برمیگردد، یا این سندها، هر دو این سندها برمیگردد به عایشه ام المؤمنین رضی الله عنها، که این حدیث دوم را ما میگوییم متابع یا تابع برای حدیث یکم، کمک کننده، یا اینکه آن سندی که دستگیری میکند. خب این شد مثالی تابع. اکنون نظر میکنیم به مثالی شاهد. برای اون که حدیث ها خیلی دراز بود، من برای شما ترجمهش رو ننوشتم، همین خیلی ترجمهش رو میکنم، آسان هست. اما در اینجا نظر کنید 3 حدیث رو من برای شما نوشتم برای حدیث های، برای مثالی شاهد. چطوری که گفتم میتواند که یا دوم سند باشد یا دوم و سوم سند، یعنی چقدر که زیادتر شود، زیادتر سندها پیدا شود برای سند یکمی که زیر سوال بود، همونقدر یعنی خوبتر. خب این حدیث یکم که زیر سوال هست، این در مورد چیست؟ متنش چیست؟ این در مورد این است. این را امام ترمذی روایت میکند. حدثنا که میگوید حدثنا نصر بن علی الجهضمی. این رو امام ترمذی میگوید، یعنی امام ترمذی میگوید که به من حدیث روایت کرد نصر پسر علی الجهضمی، و بعداً و این چنین بشر بن معاذ، و هر دوی آنها گفتند که به آنها روایت کرد بشر بن المفضل، و این چنین حدیث ادامه میدهد تا ابی ثیفال المری. ابو ثیفال نامش کمی دشوار هست. ابو ثیفال که هست، ابو ثیفال این یک شخصی ضعیف هست. از این سبب با سرخ رنگ کردم برای شما در مورد این شخص مگاب میزنیم. اما به این شخص میرسد و این شخص روایت میکند از رباح ابن عبدالرحمن و غیره و غیره، تا اون که بر میگردد به سعید بن زید، و سعید بن زید میگوید که من شنیدم رسول الله صلی الله علیه و سلم را که گفتن یا فرمودن لا وضوء لمن لم یذکر اسم الله علیه،
که کسی که نام الله سبحانه و تعالی رو در اول نگیرد برای او وضو نیست. اگر باید داشته باشه در درس فقه من این رو همچون یک دلیل پیش کرده بودم، اما این هدفش این نیست که وضوش قبول نمیشود، بلکه این برای تشویق دادن، برای ذکر کردن این نام الله هست در اولی وضو. خب اما به فقهش داخل نمیشه. متن حدیث همین هست، یعنی مضمون ما گفتنی بسم الله در اولی وضو هست. خب اگر انسان وضو نگوید گویا که ثوابش رو نمیگیرد، اما وضوش میشود. پس از سببی که این ابو ثفال المری چون که انسانی ضعیف هست، این سند ضعیف میشود. این سند ضعیف میشود از سبب موجود بودن این راوی ضعیف. پس ما اعتبار میکنیم، جستجو میکنیم، جمع آوری میکنیم حدیث هایی که عین متن رو دارند. همین متنش درباره گفتنی بسم الله یا ذکر کردن نام الله در اولی وضو باشد، که ما پیدا میکنیم این دویم سند رو که امام احمد این رو در کتابش جمع کرده است، سوم سند که امام ابن ماجه این رو در کتاب در سننش جمع کرده است، که میبینیم خب این دویم سند امام ابن ماجه این حدیث رو روایت میکنه از قتیبه بن سعید، میگوید حدثنا محمد بن موسی یعنی مخزومی از یعقوب بن سلمه از پدرش از ابی هریره. یعنی این سند برمیگردد به ابو هریره، یکمش به سعید بن زید، دویمش به ابو هریره رضی الله عنهما و سومش به سهل بن سعد. یعنی این سبز رو که میبینید اینها همشون صحابی میباشند که این حدیث رو مستقیما از پیامبر صلی الله علیه و آله یا شنیدن یا دیدن و غیره. خب در این مثال شنیدند، روایت میکنند. اما در دویم سند هم ما شخصی ضعیف داریم به نام یعقوب بن سلمه. فرق نمیکند سبب هایش، چون که من زیاد نمیخواهم که به جرح و تعدیل داخل شوم که از چی سبب اینها ضعیف هستند، چی مشکلات داشتن. اما مهم همین است که ضعیف هستند تا این قدری که حدیثشون چی میشود؟ ضعیف میشود. یعقوب بن سلمه در این سند دویم ضعیف میشود. خب یک سند دیگر رو جستجو میکنیم که امام ابن ماجه در کتابش این حدیث رو روایت میکند از عبدالرحمن بن ابراهیم. خب و چطوری که میبینید در این دویمش عینی متن هست، لا وضوء لمن لم یذکر اسم الله، گرچه که در اولش این یک قسمت اضافگی هست، این رو ببینید لا صلاة لمن لا وضوء له، این قسمت اضافگی هست، اما این قسمت بعدیش بعد می آید. یعنی که تنها این در اولش نیست، اما در سند دویم در متن دویم در سند دویم لا صلاة لمن لا وضوء له در اول این متن می آید. به هر حال سند سوم رو نظر میکنیم که امام ابن ماجه این رو روایت میکند. خوب سند میرود به این شخص به این شخص به عبدالمهیمن ابن عباس. این عبدالمهیمن در این سند سوم ضعیف هست و این سند برمیگردد به سهل بن سعد از پیامبر صلی الله علیه و سلم. و این سند این متن رو ببینید کمی درازتر هست، اما جای اساسیش باز هم هست، جای اساسیش که کمک میکند یا عینی چیز هست به سند دوم سوم لا صلاة لمن لا وضوء له، این هم اضافه هست. ولا صلاة لمن لا يصلي على النبي صلی الله علیه و سلم ولا صلاة لمن لا يحب الانصار. یعنی این سه جمله دیگر اضافه هست، اما این قسمتش که ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله علیه که برای ما در کار هست، برای سند یکم، برای کمک کردن یا قوت بخشیدن برای سند یکم، برای حدیث یکم، این قسمتش هست. خب میتواند که دویم سند یا سوم سند یکم جمله های اضافگی داشته باشد، اما تا وقتی که همان متن اصلی را یا اساسی را داشته باشد در مابین همان جمله ها کفایه هست. یعنی شرط نیست که تنها همان متن باید موجود باشد. پس اولا گپی اساسی همین است که در هر دوی این سه سند عین متن هست بله کمی در یعنی عین لفظ ها هست در هر سه حدیث. بله بعضی حدیث ها یعنی دویمش و سومش بعضی جمله ها اضافگی دارد، اما این بوکی ندارد. این یعنی این هم درست هست، این هم مناسب هست. دویم گپ این است که آیا به یک صحابی برمیگردد سندهای این حدیث ها یا اینکه به صحابی های مختلف، به صحابی های جدا. میبینیم که به صحابی های جدا برمیگردد، یکمش به سعید بن زید، دویمش به ابو هریره و سومش به سهل بن سعد. پس از سببی که سندهای این سه حدیث ها به سه صحابی جدا برمیگردد، اینها رو ما میگوییم، این دو تا رو ما میگوییم شاهدها. خب یا به زبان عربی وقتی که جمع میشود شواهد گفته میشود. شاهد یک تا، شواهد دو تا یا بخشش سه تا یا بیشتر را. عموما تسنیهش اونقدر استفاده نمیشود، شاهدانی نمیگویند، همین خیلی شاهد یا شواهد میگویند. این دو تا شواهدی یکمش شد، فهمیده؟ و زیادتر هست، زیادتر دیگر سندهای هم هست که همین متن را قوت بخشد، اما
خودشان یک شخص ضعیف داشته باشند و در نتیجه قوت این حدیث یکم چی شد؟ این حدیث گرچند که این دویومش هم یک شخص ضعیف دارد، سومش هست، سومش هم، اما وقتی که من به شما گفته بودم وقتی که دو حدیث ضعیف یا سه حدیث ضعیف یک جایه شوند، هر سهش چی میشود؟ بالا میشوند به درجه حسن لغیره، به شرطی که ضعیف جدا نباشند. چون که به ما اشاره میکند که گرچند که یکم حدیث، دویم حدیث، سوم حدیث یک شخص ضعیف رو دارد، اما سه شخص ضعیف امکانیتش نیست و خیلی امکانیتی کم هست که هر سهشون خطا کنند و خطاهای آنها یک باشد. پس به ما اشاره میکند که گرچند که این سه نفر ضعیف هستند عموما، یعنی از جهت قوت طبیعیشون ضعیفی دارند، قوتی شاید حافظهشون باشد، فراموش خاطری داشته باشند یا کمی دقیق نباشند در لفظهایشان، یا یعنی اگر کمی یعنی مشکلات داشته باشند، ضعیف باشند، اما به ما معلوم می شود که در روایت کردن این مضمون و این متن آنها خطا نکردند. پس هر دوی این طریقه های دوم طریقه یکم را قوت می بخشند. خب و این را گفته می شود شاهد. پس فرق بین این دو صحیفه و بین این دو صحیفه مثال ها چی شد؟ که در این صحیفه قبلی برگشت طریقه دوم به یک صحابی که اینجا ام المؤمنین هست، و در این صحیفه دوم این سندهای دوم و سوم برگشتن به یعنی صحابگانی مختلف. اما در متن یکمش در معنا یک بود، در لفظ اونقدر یک نبود، و در دوم صحیفه در لفظی عین چیز بود، اما دوم حدیث و سوم حدیث بعضی جمله های اضافگی داشت. یعنی که فرق نمی کند که در لفظ یک باشد یا در لفظ و معنا یک باشد، تنها در معنا یک باشد، این رو ما نظر نمی کنیم. شرط اساسی همین است که آیا به یک صحابی برمیگردد یا به دو صحابی جدا. این رو ما باید به نظر بگیریم. خب امیدوارم که این رو خوب فهمیدید، چون که این خیلی مهم هست. یعنی هر وقتی که ما درباره چی گپ میزنیم، درباره دویم سند موجود بودن یا سوم سند موجود بودن به عین متن، ما این کلمه ها رو استفاده میکنیم. این شاهد دارد، این حدیث شواهد دارد، این حدیث تابع دارد یا متابع دارد یا متابعات دارد، یعنی سندهای دوم و سوم دارد که قوت میبخشد سندی که زیر سوال هست. و آخران دو صحیفه دیگر هست. اول نمیخواستم این صحیفه رو با شما اضافه کنم، چون که گفتم که این رو اگر نفهمید برای نوآموزم اونقدر باکی نیست، چون که شما فوراً پس از این کتاب عملاً در علوم الحدیث داخل نمیشوید. عملاً حدیث ها رو ضعیف و حدیث ها رو صحیح و ضعیف نمیگوید. یعنی این کار شما حالا نیست و نه کاری من هست، یعنی این کار الکی بود شدگی هست، اما بعضاً ما نظر میکنیم به این گونه مسئله ها. اما باز هم گفتم که اگر شما از این اصطلاحات باخبر نباشید، یعنی من خود رو ناراحت حس میکنم، گویا که علم شما کمی کمبودی دارد یا نقص دارد. از اینجا اگر نفهمید، مقصدم همین است، خواطر نشوید، این کمی مشکل تر هست. مهم تا همین صحیفه نهم اگر خوب از خود کنید، من از شما راضی و شما هم باید از همین علم خود از برای این درس چی باشید راضی باشید و گویا که شما علم مستحکم و مکمل گرفتید برای این اصطلاحات. اما یک 5 دقیقه رو انشالله به همین میدیم که متابعه وقتی که میگویم این هم دو قسم دارد. متابعه یعنی سند دوم یا میتواند که تام باشد، یعنی پوره، یعنی متابعت یا کمک کننده پوره یا کمک کننده قاصره یا اینکه ناقص. همین متابعه معنایش دوم سندی که پیروی میکند، پیروی کننده، معنای لغویش پیروی کننده هست. اما من میخواهم که اگر ما پیروی کننده بگویم، شما معنای این رو بفهمید که از جهت اصطلاحی حدیث چی معنا دارد. پیروی کننده یعنی کمک کننده، یعنی من کلمه کمک کننده رو زیادتر دوست دارم برای این همچون ترجمه به جای پیروی کننده. اما پیروی کننده وقتی که میگویم یعنی پیروی میکند معنایش رو، کمک میکند معنایش رو و متنش رو و مضمونش رو. خب وهي أن تحصل المشاركة للراوي من أول السند. متابعتی تام یا پوره آن است که موافقت یعنی شریک بودن یا کمک کردن با راویان از اولی سلسله سند به وجود آید، و قاصره یا اینکه ناقص این است که موافقت با راویان در میانه سلسله سند به وجود آید. با لفظهای آسان اگر بگویم، اگر باید داشته باشید سندهایی که ما نظر کردیم، اگر از اولی سند، اگر دوم سند یکم سند را پوره در بر بگیرد، تنها در اولش همان شخص دوم اضافه شود،
این رو کمک کننده یا پیروی کننده پورا گفته می شود. اما اگر سند از مابین سند کمک کند یا از مابین سند یک جا شود با همان شیخ، این رو کمک کننده ناقص گفته می شود که با مثال به شما نشان می دهم. این حدیث رو مثلا نظر کنید، حدیثی که امام شافعی روایت می کند در کتابش الام، در کتابی الام. خب یک حدیثی رو روایت می کند امام شافعی از امام مالک. امام شافعی تولد شده بود در سال 150 و امام مالک در سال 93. امام مالک از دنیا گذشت در سال 179. خب امام مالک گفتم 179 از دنیا گذشت، امام شافعی 150 به دنیا آمد. یعنی که ملاقات کردن آنها چی هست؟ امکان دارد و هم آنها ملاقات کردند که از همدیگر حدیث بگیرند یا از همدیگر یعنی با همدیگر گفتگو کنند. خب پس روایت میکند از امام مالک و امام مالک از عبدالله بن دینار از ابن عمر رضی الله عنه از که پیامبر صلی الله علیه و سلم قال الشهر 29 فلا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تفطروا حتى تروه فإن غم عليكم فأكملوا العدة 30. مضمون این حدیث ها چیست؟ مضمون این حدیث ها در مورد ماه هست. ماه شرعی چند روز می باشد این رو پیامبر صلی الله علیه و سلم با ما میگوید و این چنین به ما حکم میکند که ما با دیدن هلال یعنی با دیدن ماهتاب روزه های خود را آغاز کنیم و افطار کنیم. میگوید که ماه الشهر 29 روز می باشد. فلا تصوموا پس روزه نگیرید تا آن دمی که ماهتاب رو ببینید و افطار نکنید تا آن دمی که او را ببینید. فإن غم علیکم اگر یعنی در هنگام 29 روز که به 30 روز که ما میگذاریم اگر آسمان ابری باشد، پنهان باشد یعنی ماهتاب پنهان شده باشد، پس شما شماره رو یا رقم رو همچون 30 روز پوره کنید. فاکملوا العدة 30. خب هر اکنون متن رو من به شما ترجمه نمی کنم، عین معنا هست در دیگر حدیث هایش چون که هدف ما سند می باشد. اکنون نظر کنید این است حدیثی اساسی که زیر سوال هست. امام شافعی عن مالک عن عبدالله بن دینار عن ابن عمر می شود. خب اکنون مثال متابعه تامه این حدیثی دویم هست یا این سند دویم هست که در اینجا امام بخاری همین حدیث رو روایت می کند از عبدالله بن مسلمه. یعنی امام بخاری می گوید حدثنا با ما حدیث بیان کرد عبدالله بن مسلمه از امام مالک از نافع عن عبدالله بن عمر. از سببی که در اینجا همین سند یکم داخل می شود، خب یعنی که سند امام شافعی را امام بخاری دارد و از اولی سند پیگیری میکند یا پیروی میکند سندی همین رو. تنها فرق همین است که در اول اینش امام شافعی هست و در اولیش البته امام بخاری هست که اول از عبدالله بن مسلمه میشنود و عبدالله بن مسلمه به مانندی به جای امام شافعی از امام مالک میشنود. بعد امام مالک این را از عبدالله بن دینار در اینجا از امام نافع روایت شده است اما برمیگردد به عبدالله بن عمر. پس از سببی که عین سند در اینجا پیگیری می شود یا از اولی سند امام بخاری این را پیگیری کرده است یا کمک کرده است یا اینکه عین نامهای راویان را دارد، عین سند را گرفته است در کتاب خود، با عین سند روایت می کند، با عین سند امام شافعی روایت می کند. گویا این را گفته می شود کمک کننده پوره. چونکه در اینجا ما چی تعریف کردیم؟ وقتی که موافقت براویان از اولی سلسله سند به وجود بیاید. اما این دویمش رو ببینید که امام ابن خزیمه این رو روایت میکنه در کتابش صحیح ابن خزیمه. ما رواه ابن خزیمه فی صحیحه من طریق عاصم ابن محمد. از اینجا سر می شود امام ابن خزیمه این رو از عاصم ابن محمد میگیرد از پدرش یعنی محمد از ابن عمر. پس در اینجا امام ابن خزیمه از اولی سند امام شافعی ندارد. خب یعنی که امام مالک رو در بر نمیگیرد. پس این رو گفته میشود کمک کننده ناقص. خب چون که از مابین سند آغاز میکند. مابین سند یعنی در اینجا اصلا در آخری سند هست از ابن عمر. تنها در ابن عمر یک جای میشود. ببینید در ابن عمر در اینجا هست، تنها در ابن عمر یک جای میشود سندش، اما تمام این نفرها دیگر هستند. از این سبب است که این رو کمک کننده ناقص گفته میشود. خب اگر مثال ها رو نفهمیدید حداقل همین تعریف ها رو آگاه باشید
البته از جهت عملی و مثالی وقت رو در بر میگیرد که شما این را دیده توانید و شناخته توانید. به هر حال در همین جا ان شاء الله درس ما به پایان میرسد. سبحان الله و بحمده، سبحانك اللهم و بحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.